بسم الله الرحمن الرحیم. بازم خوشحال هستم که دوباره خدمت شما هستم و با یک درس جدید. امیدوار هستم شما هم صحت و سلامت باشین. شاگردای عزیز، قبل از اینکه بریم به درس جدید خود، یک خلاص از درس گذشته خود را یک تکرار میکنیم. بعد از او باز میریم به درس جدید. قسمی که شما میفهمین، ما در سلسله درس های انگلیسی صنف 12 هستیم و درسی که ما شما دیروز خوانده بودیم در مورد دو چیز بسیار مهم بود که یکی یک بخش محاوره بود که ما شما کار کردیم و بخش دومش هم یک بخش گرامری بود که امیدوار هستم اونا را شما خوبتر کار کرده باشین و کار خانگی که داشتین و از او را هم کار کرده باشین تا ای که تانسته باشین امو موضوع درس دیروز را به شکل درستش یاد گرفته باشین. درس دیروز ما شما محاوره بود که در اونجا یک نکته گرامری را که ما شما past perfect passive را استفاده کردیم و استراکچری هم که ما شما داشتیم شاید شما بیاد داشته باشین که ما شما از had been plus past participle استفاده کردیم. در اینجا یک مثال اگر از شما بگوین، شاید در کتابچه‌تان هم نوشته کرده باشین که ما شما گفتیم، مثلا اگر گفتیم که a man had been killed در این شکل، پس این یک جمله شد که همون شکل پسیوی که ما شما دیروز کار کردیم ای بوده. حالی میم برای درس جدید ما شما که درس جدید ما شما اینجا هست از یونت 2 درس سوم هست و صفحه 18 کتاب است. اگر شما صفحه 18 کتابتان را ببینین، در صفحه 18 در اینجا یک موضوع دیگه گرامری هست که به ادامه درس قبلی ما شماست. امروز ما شما این را کار میکنیم. در این درس باز هم میگه questions that expect the answer yes. خب در اینجا عنوان درس ما شما است که میگه questions. خب ما شما میفهم که questions چی معنی؟ سوالات. that expect the answer yes. این نکته مهم است. expect به معنی ازی که ما توقع داریم یا به اصطلاح در یک حالتی که توقع میره که یک کار شوه. سوالاتی که توقع داره که جوابش باید چی باشه؟ جوابش باید yes باشه. یعنی ما بعضی وقتا در لسان حالتایی داریم که ما فکر میکنیم که یک چیز چیزی که مثبت است ما فکر میکنیم همین yes جواب درست است و به خاطر تاکید ما یک سوال میکنیم. مثلا هوا را میبینیم که آفتابی است، کل ما میفهمیم که آفتابی است. برای یک کس میگیم که هوا آفتابی است نیست، به این معنی که اونا هم بگه که بله هوا آفتابی است. مثل ازی یک شکل سوال داریم و این سوالات را در انگلیسی ما شما به نام tag questions هم یاد کردن. tag questions سوالات است که دو جز داره. یک بخش از جمله هست که او سوال نیست، استیتمنت یا بیانی است، و بخش دومش یک کوئسچن یا یک سوال است که بسیار کوتاه در آخر جمله میره. بنابراین امروز درس ما شما سر از این موضوع است که ما این را میخوانیم. در اینجا ما شما گفتیم که امی تگ کوئسچنی که ما امروز میخوانیم دو چیز داره، یکی استیتمنت و جمع کوئسچن. statement plus question. و نکته که در اینجا مهم است که اگر استیتمنت ما مثبت بود question ما منفی است و برعکسش اگر استیتمنت منفی بود باز question ما چی میشه؟ مثبت میشه. این شکل سوال است. حالا یک مثال در اینجا، مثلا ما میگیم که you are a teacher. این یک استیتمنت است، یک جمله هست، این سوال نیست، فقط میگه you are a teacher، شما استاد هستید. اما فرض کنین ما در یک مکتب داخل میشیم، یک کس را میبینیم که قیافه استاد را داره، میگیم این استاد است و ما فقط به خاطر که یک کم دقت کنیم و یا که بفهمیم خود مطمئن بسازیم که بله این استاد است ازش سوال میکنیم، میگیم شما استاد هستین، به این معنی که
یا نه یا چطور، ولی ما توقع داریم که ای بگه یس. ما اینطور میگم you are a teacher. Aren't you? You are a teacher. Aren't you? Aren't you چون اینجا جمله ما شما تا این قسمت مثبت است ولی در جواب سوال قسم است که منفی است، به خاطر از اینکه امو استراکچر که ما قبلا گفتیم جمله اگر مثبت بود در اینجا چی میشه؟ منفی. ما برای کس بگم you are a teacher aren't you، به این معنی که شما استاد هستین نیستین، هدف ما است که بله بگه یس من هستم. و برعکسش اگر ما گفتیم که مثلا یک مثال دیگه در اینجا بتون برای شما، اگر ما میگیم که he likes coffee. He likes coffee. اینا در اینی جملات ما شما to be verb نداریم که در درس‌های قبلی خواندیم که از do does استفاده میکنیم. در اینجا پس چی میگیم؟ doesn't he. He likes coffee مثبت. doesn't he منفی. پس این قسمت سوال و این قسمت هم بیانیه. پس اینی statement، اینی شکل سوالات را ما میگیم چی؟ tag questions یا سوالات است که بعد از یک بیانیه استفاده میشه. و این قسم سوالات را ما میگیم questions that expect the answer yes. ما توقع ما میره که هر کسی که این سوال را جواب میده باید جواب بده. این یک چیز هست. ولی بعض وقتا میتونه منفی هم باشه. برعکسش اگر جمله منفی بود، اگر ما گفتیم he doesn't like coffee، he doesn't like coffee، او کافی را دوست نداره. does he داره؟ نه یا no. یک چیز هست. خب در اینجا میگه do you remember these questions؟ سوالاتی که در درس قبلی خواندیم. you come from this area don't you؟ شما از این محل هستین؟ don't you. اینی don't you سوال است که اونمو tag question است که قبلا گفتم براتون. پس جواب چه قسم میده؟ yes I do I'm from Paktika. بله من هستم. در اینجا امون نکاتی که پیشتر برای شما ذکر کردم میگه remember، باید داشته باشین که we ask question like these when we think the answer will be yes. وقتی که ما فکر میکنیم که جواب حتما yes درست مثبت هست، ما این سوال میکنیم. و همچنان میگه you have to know what the tense is present simple and you have to know the question in present simple tense are asked with do and does. که ما شما ایره کار کردیم که اگر جمله ما شما statement present tense بود، در اینجا سوالی ما شما با do و does هست. صرف نکته بعدی از ای هست. در اینجا یک مثال برای شما داده پیش از اینکه بریم به بخش دیگه. میگه make some more questions and answer. در کتاب گفته که you study English. پس ما ایره چه قسم باید بسازیم برای شکل tag question؟ ما میگیم you study English چون ما داریم present، جمله ما در present tense هست و ما میتونیم از do استفاده کنیم. پس میگیم don't you. you study English don't you. باز در جواب حتما میگه yes. نکته دومش عین سوال هست، اما صرف در اینجا ما میایم سر یک تنس دیگه، زمانش تغییر میخوره. اگر همین tag question ما در past tense باشه، پس ما میفهم در اول استیتمنت ما را past tense میسازیم، یعنی گذشته میسازیم، و در question اینجا از auxiliary verb چی استفاده میکنیم؟ did استفاده میکنیم. خب پس ما در اینجا شکل past tense کار میکنیم. در اینجا میگه you saw some man driving away as you arrived didn't you. در اول استیتمنت از you saw some man run away when we arrived، میگه شما کسایی را دیدین که فرار کردن. ولی در اینجا سوالش چی است؟ didn't you. باز چون سوال چرا did گرفته؟ به خاطر ازی که ما در بیانیه ما داشتیم saw، یعنی شما دیدید، این گذشته شد. پس در مجموع اگر سوال گذشته است، بیانیه گذشته است، شما به این شکل از did استفاده میکنید. خب مثلا اگر ما بگویم که you washed your car last week.
You washed your car last week. اینی استیتمنت است ولی مثبت است. اما اینا سوالی که ما شما میکنیم ما میگیم didn't you washed your car last week didn't you. پس اینجا didn't به خاطر washed که استیتمنت ما past tense است، سوال ما میاد چی did. اگر اینی قسمت جمله منفی باشه باز در اینجا did you میشه. مثلا اگر بگیم که you did not wash your car last week did you، در این صورت مثبت است. فقط این استراکچر را در نظر میگیره. اگر بیانیه ما منفی بود سوالیه مثبت، اگر بیانیه مثبت بود سوالیه ما منفی. خب یک قسمت دیگه که در این صفحه برای شما بازم دو مثالش کار میکنیم، بعدش میمونه کار خانگیتان. جمله اول را میگه You went to Hajj last year. You went to Hajj last year. اینا سوالی ما اول استیتمنت یا بیانیه ما مثبت است و همچنان در past tense است. ما از did استفاده میکنیم. پس چی میگیم؟ Didn't you? You went to Hajj last year. Didn't you? شما به حج رفتین؟ نرفتین؟ ایت یک سوال است. باز پس در جواب میگه بله من رفتم. یا ایتو. یا you saw فرشته yesterday. You saw فرشته yesterday. How to change to other question? We use did plus not. Didn't you? You saw فرشته yesterday. Didn't you? Then we change these kind of questions. And this is called tag questions. Now, if you move on to page 19 of your books, you see some practices here. And in this section, we have two exercises. One exercise is related to the grammar section that we studied the day before. And the other section is for today that we have studied about tag questions. بخش اول ما یک practice است. در اینجا میگه look at these situations and then write a sentence about each one. The sentence must contain had been plus the past participle. The first one is an example. برای شما در اینجا سیچویشن داده، یک حالت را داده، شما اول این را میشنوین، بعد از او فعلی که در این جمله باید استفاده کنین این را هم دارین، بعد از او شما میرین امو had been plus past participle که در درس قبلی خواندیم که امروز هم یک تکرار کردیم، اونمو از امو استفاده میکنین این را جواب میدین. مثلا یک تایش کار میکنیم، میگه you went into a bakery to buy some bread. However, there was no bread. What had happened to it? شما میگه به نانوایی رفتین و در اونجا دیدین که چیز نیست و در اینجا میگه چی اتفاق افتاده. خب وقتی که ما میریم در نانوایی نان نیست، اتفاق دایست ما فکر میکنیم که چی شده؟ تمام نانها فروخته شده. سیل را در اینجا مثال برتان داده. پس ما چه قسم باید بگیم که تمام نانها فروخته شده بود؟ ما میگیم it had been sold. It had been sold یعنی the breads had been sold. تمام نان فروخته شده، خلاص شده. یک این حال مثل ازی شما شماره 2 3 4 5 را میخوانین، کار خانگی شما همی است که ای را از had been استفاده میکنین و جملات را میسازین. و کار خانگی آخری شما از بخش دوم هست که او مربوط درس tag questions میشه که ما شما ای را فعلا کار کنیم. در اینجا بازم میگه make questions and answers using the words that you are given. The first one is done for you as an example. اولش مثال است، ما دومشم براتون کار میکنم، بعدش میمونه کارخانه. در اینجا گفتن knocked at the door. knocked at the door یک قسمت نامکمل است، شما این را میسازید. You knocked at the door didn't you؟ یعنی شما به دروازه تک تک کردین، نکردین. ایت یک سوال است. سوال دوم مثلا از broke his wrist. خب ما اول broke his wrist اول میگیم he broke his wrist didn't he broke his wrist didn't he. پس یک قسمت بیانیه را اول جور میکنیم، بعد از اون میریم یک سوالی که در اینجا به اصطلاح امرایش وصل است میسازیم tag questions را و در آخرم پس جواب میتیم yes I did. و به می شکل صفحه 20 کتاب شما باقی شماره های ازی است که جملات را مثل ازی اکسرسایزی که من مثال کار کردم شما تکمیل میکنین و استیتمنت بیانیه را با سوالش و جوابش نوشته میکنین. این بود کار خانگی شما که دو کار خانگی دارین، در اصل یک اکسرسایز از درس قبلی و یک اکسرسایز از درس امروزی ما شما.
این بود درس امروز ما شما. خدا کنه که از این استفاده